مبارک باشه. مبارک باشه. تبریک میگم. مبارک خوشبختشون کنه. مبارک باشه. مبارک باشه عزیزم. خواهر تبریک میگم. خدا خوشبختشون کنه. مبارک باشه. برای شما هم مبارک باشه عزیزم. مبارک باشه برادر وجاهت. مبارک باشه. میگم که الان وقتش نیست که شیرینی پخش کنیم؟ بله البته زهرا دخترم، برو شیرینی‌ها رو بیار پخش کن. بله چشم. بابا دست درد نکنه دخترم. ممنونم دخترم. دستت درد نکنه. خب من از اینا برمیدارم.